شما هم تو مدرسه از اون معلم‌هایی داشتید که بین بچه‌ها فرق می‌ذاشتن؟ ما تو مدرسه‌مون اون موقعی که معلم بودیم یه معلم شیمی داشتیم، ایشون خیلی کارش درست بود ولی خیلی بین بچه‌ها محبوب نبود. دلیلش هم این بود که همیشه یه سری از بچه‌ها رو جدا می‌کرد، قوی‌ترها رو، اونایی که نمرشون بهتر بود و قوی‌تر بودن، تلاششون بیشتر بود رو جدا می‌کرد، روی اونها به طور ویژه وقت میذاشت، باشون کار میکرد، حتی بیرون از کلاس براشون رفع اشکال میکرد که اینا رو قوی‌تر کنه، رشدشون بده، ازشون رتبه برتر بسازه. تو کلاس هم معمولاً از مسائل سخت شیمی حل میکرد. مهم براش این بود که این بچه‌ها رشد کنن. حالا بقیه کلاس خیلی متوجه هم نشدن، خیلی براش دیگه اهمیتی نداشت. اگه میتونستن خودشون رو میرسوندن، اگه نه هم که دیگه واسش مهم نبود. این بود که خیلی بین بچه‌ها محبوب نبود، ولی هر سال بین مدرسه ها سر جذبش واسه اینکه بیاد تو مدرسهشون درس بده دعوا بود. چرا؟ چون تو کلاسش همیشه رتبه های برتر، نفرات برتر، درصدهای بالای شیمی و یه سری هم همیشه المپیادی شیمی وجود داشت. از طرف دیگه یه سری همکار هم داشتیم که بین بچه‌ها محبوب بودن، بچه‌ها عاشقشون بودند. دلیلش هم این بود که سعی می‌کردن با سطح ضعیف‌ترین دانش آموزها درس بدن، هوای همه رو داشته باشن، سعی می‌کردن همه رو با هم رشد بدن. حتی کاری می‌کردن، بعضی از معلم‌ها رو میشناختم، کاری می‌کردن که بچه‌های قوی‌تر با بچه‌های ضعیف‌تر کار کنن و اونها رو هم رشد بدن. از کلاس این معلم‌ها خیلی رتبه برتر و نفرات برتر کنکور و درصد بالای کنکور به دست نمی اومد، ولی عوضش بین بچه‌ها محبوب بودن. اینا رو هم مدارس و معلم‌ها دوست داشتن تو مدرسهشون داشته باشن. اگر همین مقیاس رو یه مقدار بزرگتر بیاریم تو جامعه، همین دوتا نوع نگاه رو میتونیم تو جامعه هم پیاده کنیم. یه نگاه میگه اجازه بدیم اونایی که استعدادشون بیشتره، اونایی که توانایی بیشتری دارن، اونایی که ثروت بیشتری دارن، اینا رشد کنن، اینا قوی‌تر بشند و به دنبال اینا که پیشرفت کنن، جامعه هم باشون پیشرفت میکنه. نمیشه درختای یک جنگل رو، اونایی که بلندتر هستن رو بیایم سرشون رو بزنیم به این بهانه که به درختای کوتاه‌تر نور برسه. ما باید به اینها اجازه رشد بدیم. حالا شرایط مختلف، دنیا ذاتاً نابرابره. یه عده‌ای نسل اندر نسل پولدار بودن و ثروتمند بودن، کارش نمیشه کرد. یه عده‌ای ذاتاً استعدادشون بیشتره، تواناییشون بیشتره، باید اجازه بدیم اینا رشد کنن و جامعه هم با همینا رشد میکنه. اگه به من اشکال نگیرید، با یه مقداری اغماض و چشم پوشی میتونیم بگیم به این نوع نگاه همون نگاه سرمایه‌داری یا کاپیتالیسمه، یا اونایی که طرفدار این نگاه هستن رو بهشون میتونیم بگیم راستگرا یا جناح راست. اینا معتقدن باید ثروت دست یک عده‌ای انباشته بشه تا کل جامعه رشد بکنه. اینا رو من توی این ویدیو داستان کاملش رو که سرمایه‌داری از کجا به وجود اومده، چطور شکل گرفته و اصلا چی هست رو کامل اونجا توضیح دادم. اما تو این ویدیو میخوام به یک نگاه مقابلش بپردازم. یادتون اون دسته دوم از معلم ها یادتونه؟ اینا سعی میکردن بین همه برابر و مساوی تدریس کنن و حتی سعی میکردن در نظر بگیرن ضعیفترین دانش آموز رو و طبق توان اون تدریس بکنن. اصل مورد نظر اینا همکاری بود. سعی میکردن به جای ایجاد رقابت بین بچه ها همکاری کنن. اینا معتقدن خب استعداد که همه چیز نیست. اصلا بعضی ها ممکنه حتی استعداد هم داشته باشن ولی فرصت نداشته باشن استعدادشون رو شکوفا کنن. مثلا یه دانش آموزی ما داریم که تو خانواده به دنیا اومده که دائم مشکلات خانوادگی، طلاق و این داستان ها رو داره، خب تمرکز نداره درس بخونه. یا مثلا یه دانش آموزی داریم که این اگه ضعیفه به خاطر استعداد کمش نیست، به خاطر اینه که مثلا معلم خوبی نداشته، قبلا مدرسه خوبی نداشته. بنابراین نمیشه یه عده رو ما سرکوب کنیم، به اینا بی‌توجهی کنیم که عده دیگری رشد بکنن. این نگاه رو اگه داشته باشیم، اینا معتقدن که ما، یعنی جامعه، حکومت، دولت، باید برای همه
یه فرصت برابر رشد ایجاد بکنه. حالا تو نتیجه اگه یکی نابرابر شد مشکل نداره، ولی زمینه رشد باید برای همه برابر باشه، مساوی باشه. دولت باید به نفع اقشار آسیب پذیر وارد بشه، به اونا کمک کنه تا همه با هم رشد بکنن. اینا اصل رو میذارن بر همکاری، نه رقابت و له شدن یک عده‌ای. با یک مقداری اغماض و چشم پوشی اگر از من قبول کنید، ما میتونیم به اینها بگیم نگاه چپ، دیدگاه چپ، یا نگاه سوسیالیستی و کمونیستی که منتقد سرمایه‌داری و کاپیتالیسم و اون نظم قبلی هستن که در موردش صحبت کردم. من رضا حقیقی هستم و تو این ویدیو قراره در مورد بدیهای سرمایه‌داری، اونم از نگاه یکی از بزرگترین منتقدینش یعنی کارل مارکس براتون صحبت کنم. Karl Marx. And where would a society without exploitation lead people like you? You would have to work too. Soumis au changement, rien n'est dur. Immer nur ganze Welt interpretiert. Aber man muss sie verändern. Are they brothers? No, they are not. They are enemies. بریم ببینیم کارل مارکس کی بود، چی میگفت و نقدهاش به سرمایه‌داری چی بود. مارکس 1818 در آلمان متولد شد. فلسفه خوند و بعدم رو به روزنامه نگاری و فعالیت سیاسی آورد. توی پروسیا، همین تقریبا آلمان فعلی، کار روزنامه نگاری انجام میداد. اونجا بر علیه حکومت، بر علیه سرمایه‌دارها و زمیندارها مطلب مینوشت. مطالب تند انتقادی، زبان خیلی برنده و تیزی داشت که باعث شد روزنامه‌اش رو ببندن و کارل مارکس هم کلاً از آلمان فرار شد. رفت فرانسه. تو فرانسه با یکی از مهمترین دوستهای دوران زندگیش یعنی فردریش انگلس آشنا شد که تا آخر عمرم با هم دوست موندن و کارهای سیاسی اجتماعی مهمی رو هم انجام دادن. Darf ich vorstellen? Friedrich Engels. Haben Sie meine Texte gelesen? Ich habe Ihre gelesen. Sie sind der größte materialistische Denker unserer Zeit. انگلس هم همراه با مارکس منتقد سرمایه‌داری بود. تو فرانسه هم یه سری فعالیت‌های سیاسی کرد و روزنامه نگاری می‌کرد و اینها تا دوباره از فرانسه هم اخراج شد. به خاطر همین فعالیت‌ها رفت لندن. مارکس آخر عمرش در فقر و گرفتاری و بدبختی زندگی می‌کرد. حتی 2 تا از بچه‌هاش رو به خاطر فقر و بیماری از دست داد. اما فردریش انگلس که دوستش بود، پسر یک کارخونه دار سرمایه‌دار بود و همیشه به مارکس کمک مالی میکرد و خرج زندگی مارکس رو عملا خیلی وقتها فردریش انگلس میداد. و یکی از طنزهای جالب روزگار هم میگن همینه که خرج منتقد سرمایه‌داری رو پسر یه سرمایه‌دار میداد. بگذاریم. مارکس اونجا هم فعالیت‌های زیادی رو انجام داد. از فرانسه هم فراری شد، رفت انگلیس. اونجا اما مبارزاتش و نوشته‌هاش و نقدهاش رو بر علیه سرمایه‌دارها ادامه داد تا در فقر و گرفتاری و بدبختی آخر عمر همونجا به سر می‌برد و از دنیا رفت. اما آثار و نوشته‌هاش و مبارزاتش آنچنان اثر گذاشت حتی تو دنیایی که ما الان داریم توش زندگی میکنیم که اگه بگیم کارل مارکس یکی از پیامبران عصر جدید بود بیراه نگفتیم. مارکس در زمانه‌ای زندگی میکرد که همه چیز داشت عوض میشد. کارخونه‌ها، بانک‌ها و شرکت‌های بزرگ داشتن به سرعت دنیا رو فتح میکردن. جامعه داشت به طور کلی عوض میشد. دیگه پول و ثروت دست ارباب فئودال و اینا نبود. کم کم یک طبقه جدیدی به وجود آمده بودن که اینا صاحب شرکت‌های بزرگ، کارخونه‌های بزرگ و معادن بزرگ بودن. پول و ثروت دیگه دست اینا بود. اینا داشتن چهره دنیا رو عوض میکردن. اما مارکس داشت میدید که اینها به خاطر سود خودشون دارن بقیه جامعه رو زیر دست و پای خودشون له میکنند. از کودکان و بچه های 7-8 ساله تو معادن زیرزمینی بیگاری میکشن. زنها رو در کارخونه ها و معدن ها استثمار میکنن. حق کارگرها رو بهشون نمیدن. آب و هوا و محیط زیست رو دارن آلوده میکنن. شهرها آلوده شده. از اون گذشته اخلاقیات و روحیات جامعه رو دارن فاسد میکنن. همه چیز شده پول و دنبال پول و ثروت و طمع و حرص رفتن. دنیا کلا جای خوب و
زیبایی دیگه واسه زندگی کردن نبود از دیدگاه مارکس. مارکس معتقد بود که این سیستم سرمایه داری مشکلش از یه سری آدم بد نیست، مشکلش این نیست که بیایم این آدم ها رو نصیحتشون کنیم مثلا خوب رفتار کنند، یا این آدم ها رو یه سری قوانین براشون بذاریم که محدودشون کنیم. نه، اصلا این سیستم ذاتاً یه جوری کار میکنه که آدما رو فاسد میکنه، آدما رو نابود میکنه. این سیستم ذاتاً مشکل داره و باید از اساس نابود بشه. مارکس از نوعی از قوانین جبری تاریخ صحبت میکرد. میگفت که همونطور که فیزیک، شیمی، زیست اینا یه سری قوانین دارن و دانشمندان اون قوانین رو کشف میکنن، اجتماع، تاریخ، سیاست اینا هم یه سری قوانین قطعی و جبری دارن که من اونا رو کشف کردم. این قوانین بر اساس چی هستن؟ بر اساس اقتصاد. اگه شما میخوای یک جامعه ای رو بفهمی باید اقتصادش رو بفهمی. مارکس میگفت اقتصاد زیر بناست و بقیه چیزها رو بنا هستن. خب حالا مارکس نگرانیش بی‌عدالتی و ظلم بود دیگه. میگفت خب این بی‌عدالتی و ظلم رو آقای مارکس بر اساس اقتصاد چطوری توضیح میدی؟ میگفت بیا برات توضیح بدم. چیزی داریم در اقتصاد به نام مالکیت خصوصی. این خونه مال منه، اون اسب مال منه، این ماشین مال منه. مارکس میگه اگه برگردیم به نظامی جوامع اولیه قبل از اینکه این سرمایه‌داری و حتی قبل از اینکه فئودالی به وجود بیاد، جوامع انسانی اصلا توش چیزی به نام مالکیت خصوصی نبود. یکی از اعضای قبیله میرفت شکاری میکرد، یه غذای تهیه میکرد، میآورد با هم میخوردند. از وقتی مالکیت خصوصی به وجود اومد، حالا یه سری شدن دارا، یه سری شدن ندار، یه سری شدن فقیر، یه سری شدن غنی، یه سری شدن فرادست، یه سری شدن فرودست. طبقات اجتماعی به وجود اومد. خب طبقات اجتماعی طبیعتا هیچ کدوم تحمل اینو ندارن که ببینی یکی از من بالاتر، قوی تره، اون بالاییه به پایینیه زور میگه، ظلم میکنه، ستم میکنه. در نتیجه این درگیری ها همین وضعیتی رو به وجود میاره که ما الان تو جامعهمون میبینیم. پس مشکل سر چیه؟ مالکیت خصوصیه. و میگه سیر جبری تاریخ میگذره، سرمایه‌داری هم بالاخره تموم میشه، از بین میره و ما دوباره برمیگردیم به همون جامعه اولیه، به همون شکل که مالکیت خصوصی دیگه نداریم، به خصوص ابزارهای تولید، به خصوص ماشینالات صنعتی، زمین کشاورزی، معادن، اینا مال همه است. چه معنا داره یه عده واسه خودشون انحصاری در دست خودشون بگیرن و به بقیه ظلم کنن؟ خلاصه اینا همه از بین میره، سیر تاریخ دایره‌وار میچرخه و دوباره مثل جوامع اولیه همه چیز مشترک میشه. یک جامعه گل و بلبل، بدون ظالم، بدون مظلوم، بدون فقیر و غنی، بدون فرادست و فرودست. این نظرات مارکس دقیقاً در مقابل نظرات آدام اسمیت، فیلسوف و دانشمند و اقتصاددان اسکاتلندی بود. آدام اسمیت میگفت اتفاقاً همه خوبی ها و خیرات از همین مالکیت خصوصی میاد. آدام اسمیت رو بهش میگن پدر سرمایه‌داری یا پدر علم اقتصاد مدرن. آدام اسمیت میگفت اتفاقا وقتی ما اجازه میدیم افراد چیز واسه خودشون داشته باشن و اتفاقا هرس بزنن واسه بیشتر کردن مالشون، اینا میرن تولید میکنند، چرخ جامعه میچرخه، کیک اقتصادی بزرگتر میشه، کلا جامعه ثروتمندتر میشه و به همه سود بیشتری میرسه. این نظرات آدام اسمیت رو من توی این ویدیو که دارید میبینید کامل توضیح دادم و ریشه های فکری سرمایه‌داری که میشه تو دیدگاه های آدام اسمیت پیاده کرد و پیداش کرد و اونجا توضیح دادم. پس مارکس در مقابل آدام اسمیت، مارکس میگه اصلا هم اینجوری نیست، مالکیت خصوصی مال فساده و همه بلاها و بدبختی‌های بشر از همین مالکیت خصوصیه و اینو باید از بین ببریم. مارکس میگه که سرمایه‌داری خودش رو از بین میبره، نیازی نیست ما کاری بکنیم. چرا؟ چون میگه در درون سرمایه‌داری یک تناقض ذاتی وجود داره. تناقضش چیه؟ تناقضش اینه که سرمایه‌دار، کارخونه‌دار برای اینکه سود بیشتری کنه و اصلا برای اینکه چرخ کارخونش بچرخه باید حداقل حقوق رو به کارگر بده. کارگر زحمت میکشه ولی حاصل و نتیجه کارش برای کیه؟ برای سرمایه‌دار و کارخانه‌دار، صاحب معدن و این هاست.
خب کارگر برای زنده موندن داره تلاش میکنه، مازاد تلاش خودش هر چقدر هم بیشتر تلاش کنه بیشتر از بخور و نمیر گیرش نمیاد. این مازاد سودشو کی برمیداره؟ کارخونه دار برمیداره. خب اینجا نه اینکه سرمایه‌دارها ذاتاً آدم‌های بدی باشن، نه، این در درون سیستم سرمایه‌داری اصلا اگه این کار رو نکنه چرخ کارخونهش نمیچرخه. سرمایه‌دار کارخونه دائم نیاز به تزریق منابع داره، دائم نیاز داره خودشو گسترش بده. اگه این کار رو نکنه استاپ میکنه و این سیستم از هم فرو میپاشه. مارکس معتقده که سرمایه‌داری حتی خود کارخونه دار و سرمایه‌دار رو هم فاسد کرده. مارکس میگه جامعه که در آن یک طبقه، یعنی طبقه کارگر، ابزار طبقه دیگر باشند جامعه انسانی نیست. انسان فقط زمانی آزاد است که مجبور نباشد کار کند تا زنده بماند. مارکس میگه همین که سرمایه‌دار به کارگر حقوق کمی میده در حد بخور و نمیر، همین باعث میشه که نظام سرمایه‌داری چرخش بچرخه ولی یک تناقض ذاتی هم در درونش ایجاد بشه. اونم چیه؟ کارخونه هرچی محصول بیشتر تولید کنه کی باید محصولات کارخونه رو بخره؟ همین قشر کارگر، قشر ضعیف جامعه، اینا خرج میکنن دیگه. اینم که فقط در حد بخور و نمیر پول میگیره، برای زنده موندن پول میگیره، پول آنچنانی نداره که محصولات این کارخونه ها رو بخره. بنابراین کارخونه دچار مازاد تولید میشه، تولید اضافه میاد. خب این که تولید اضافه داره کسی هم نیست بخره، کم کم کارخونه ها ضعیفتر میشن، کمتر تولید میکنن، در نتیجه دچار رکود اقتصادی میشیم. وقتی دچار رکود میشیم حالا یه سری کارخونه‌ها دوباره میان کارگرها رو اخراج میکنن، دیگه کار نیست واسه کارگرها، دوباره کارگرها فقیرتر میشن. حالا که کارگرها فقیرتر شدن دوباره پول ندارن محصولات کارخونه‌ها رو بخرن. پس این چرخه‌های رونق و رکود خود به خود در درون سیستم سرمایه‌داری ایجاد میشه و اصلا نمیتونیم جلوش رو هم بگیریم، البته بر اساس دیدگاه مارکس. و این چرخه‌ها رو در اقتصاد واقعا به رسمیت میشناسن و این چرخه‌ها اتفاق میفته. الان راه حل‌هایی برای درست کردنش پیدا کردن. حالا از دیدگاه مارکس خواهش میکنم ویدیو رو تا آخر ببینید، چون من دارم نظرات مارکس رو میگم، نظرات منتقدینش، اشتباهاتش، اینا رو من اصلا در موردش دارم صحبت نمیکنم. فکر نکنید اینا حقیقت محض، اینا نظرات مارکس. خب حالا سرمایه‌داری میاد چیکار میکنه؟ برای اینکه از این بحران خارج بشه چند تا کار میکنه. یک، دست به استعمار میزنه، میاد و منابع ارزان قیمت رو از کشورهای فقیرتر مثل هند و آفریقا و در اون زمان استعمار میکردن، الله استعمار قدیم، الان هم که استعمار نو داریم، میاد منابع اونا رو ارزون قیمت یا میخره یا اصلا غارت میکنه، به مفت میبره. استعمار هند که دیگه معروف ترینشونه، استعمار آفریقا، جنگ تریاکاچین و نمونه هاش رو خیلی جاها شنیدیم، داستان های استعماری رو. میاد اینا رو استعمار میکنه برای اینکه منابع ارزون به دست بیاره که از این چرخه های رونق و رکود خارج بشه، دائم تو رونق باشه. از طرف دیگه به اون کشورهای استعمار زده اجازه رشد نمیده که اونا هم صنعتی بشن، اونا هم کارخونه داشته باشن، دائم اونا رو سرکوب میکنه. چرا؟ چون این محصولاتش رو همه رو نمیتونه به کارگران خودش تو کشور خودش بفروشه، باید بفرسته جای دیگه. پس اونا رو نمیذاره صنعتی بشن که محصولاتش رو بتونه اونجا ارسال کنه. پس مارکس معتقده که توسعه سرمایه‌داری و صنعتی شدن اصلا بدون استعمار ممکن نیست. آلمان و فرانسه و انگلیس و بقیه کشورهای صنعتی نمیتونستن رشد کنن در غیر این صورت اگه استعمار نمیکردند کشورهای دیگر رو. مارکس میگه تاریخ کشورهای صنعتی شده تاریخ زور، جنگ و خون است. از هر منفذ سرمایه‌داری خون و لجن بیرون میزند. انتقاد دیگه مارکس به سرمایه‌داری که الان هم مصداق داره مصرفگرایه. مارکس میگه شما صبح تا شب برای کارخونه‌دار و سرمایه‌دار کار میکنی و در نهایت دسترنج خودتو دوباره ور میداری، میری چیزایی میخری که حتی ممکنه بهش هم نیازی هم نداشته باشی و دوباره پولو میریزی تو جیب اون سرمایه‌دار. سرمایه‌داری چطور این کارو میکنه؟ با تبلیغات. هرچه شما بیشتر مصرف کنین اون سود بیشتری میبره. با تبلیغات برای شما نیازهایی رو ایجاد میکنه که اصلا نیاز شما نیست.
مثلا صنعت چند میلیاردی سیگار. مگه سیگار جز چیزایی که بدن انسان، زندگی انسان بهش نیاز داره؟ ولی سرمایه‌داری با صنعت تبلیغات جوری جا انداخته سیگار رو که هر روز مصرف سیگار داره افزایش پیدا میکنه. چطور این کاری کردن؟ مثلا در سال حدود 1910-1920 در اون زمان در آمریکا سیگار کشیدن یک چیز قبیح و زشتی بود. به خصوص برای خانوم ها حتی ممنوع هم بود به خیلی از ایالت ها، و اگر خانومی همراه خودش سیگار داشت یا در حال سیگار کشیدن دیده میشد دستگیر میشد. در همین زمان اومدن کمپانی های سیگار از این ممنوعیت به نفع خودشون استفاده کردن. همزمان شد این داستان با موج مبارزات خانوم‌های فمینیست برای حق رأی زنان. قبل از اون خانوم‌ها حق رأی نداشتن. تا سال 1920 تونستن یک متممی به قانون اساسی آمریکا اضافه کنن و حق رأی رو برای خانوم‌ها دریافت کنن. کمپانی‌های سیگار به کمک یک روانشناس به نام ادوارد برنیز که بهش میگن پدر علم تبلیغات و روابط عمومی، که مثل که خواهرزاده یا برادرزاده فروید هم بود، به کمک این آقای ادوارد برنیز کمپانی‌های سیگار اومدن و سیگار رو گسترش دادن. یه ترفند کثیفی زدن. چیکار کردن؟ از موج مبارزات آزادی خواهی زنان استفاده کردند و ادوارد برنیز به روزنامه‌ها، به این کمپانی‌های سیگار گفت که تو روزنامه‌ها بر علیه تبعیضی که بر علیه زنان واقعاً هم وجود داشت مطلب بنویسید. و یکی از اون موارد تبعیضی که خیلی میتونید روش مانور بدید همین ممنوعیت سیگاره. خب بنویسید چرا آقایون میتونن سیگار بکشن ولی خانم‌ها اگه سیگار بکشن دستگیر میشن. اونا حتی سیگار رو اسمشو گذاشتن مشعل آزادی، تورچ آف فریدم. دیگه اون موقع تو اون شرایط روی این موج هر کسی، هر خانومی که سیگار میکشید احساس میاد داره یک فعالیت مبارزه در راستای دفاع از حقوق زنان میکنه. روی همچین موج هیجانی عجیبی سوار شدن و مصرف سیگار رو بالا بردن. از طرف دیگه یک وضعیت دیگه‌ای که وجود داشت در اون زمان، تو فیلم‌های سینمایی خیلی قشر سنتی و مذهبی جامعه خیلی حساس بود رو صحنه‌های جنسی. کارگردان‌ها همیشه با این مشکل داشتن. ادوارد برنیز اومد گفت که بیاد یه کاری بکنید، به جای نشون دادن مستقیم اون صحنه‌های جنسی این رو با سیگار جایگزین کنید. چطور؟ مثلا اون لحظه‌ای که تو فیلم تماشاگر انتظار داره بازیگر زن و مرد مثلا همدیگر رو ببوسن و هماغوشی داشته باشن، شما بیا اینو همون صحنه رو کاتش کن، قبلش شروع کنن مثلا سیگار کشیدن، یا مثلا آقا بازیگر مرد یک سیگاری رو روی لبان خانم روشن بکنه، صحنه کات بخوره، میریم صحنه بعد یهو میبینیم که خانم و آقا رو تخت دراز کشیدن، به سقف خیره شدن و دوباره اونجا یک سیگار دیگه ای هم روشن کردن و دارن با هم میکشند. و اینجوری سیگار تداعیگر یک رابطه جنسی میشه. دیگه هر وقت طرف میبینه بازیگر زن و مرد دارن سیگار میکشن، خب میگه این دیگه الان میره برای یک صحنه جنسی. اون بینش و فضای خالی رو خود ذهن تماشاگر پر میکنه. یا مثلا ادوارد برنیز میگفت که همه احساسات انسانی رو ما میتونیم تو سینما با سیگار نشون بدیم. مثلا طرف عصبانی سیگار روشن میکنه، وقتی بیشتر عصبانی سیگار رو روشن میکنه نصفه میکشه میندازه دور، یا مچاله میکنه تو دستش میندازه دور، خوشحال سیگار میکشه. همه احساسات انسانی رو ما میتونیم با سیگار به نمایش بگذاریم و همین کارم کردن. مصرف سیگار رو تو دنیا جا انداختن و چندین برابرش کردن. این میشه همون مصرفگرایی که سرمایه داری به کمک تبلیغات برای ما ایجاد میکنه و ما دائم در این چرخ
چرخه میافتیم، میریم چیزایی رو میخریم که اصلا بهش نیاز نداریم. مارکس میگه انسان مصرفگرا خود را در مصرف اشیا باز مییابد، نه در فعالیت خلاقانه انسانی. من خودمو با این معرفی میکنم که صاحب فلان ماشینم، صاحب فلان خونه هستم، خودم دیگه چی دارم مهم نیست. هرچه انسان، جملات طوفانی مارکس ها میگه هرچه انسان بیشتر مصرف کند کمتر میاندیشد. این میشه انتقاد مارکس به سرمایه‌داری و گسترش مصرفگرایی که امروز هم واقعا مصداق داره. انتقاد دیگه مارکس به سرمایه‌داری کالایی شدن و پولی شدن همه چیزه. مارکس میگه در نظامی که تولید سرمایه‌دارانه حاکم است، همه چیز تبدیل به کالا میشود، حتی احساسات، هنر، روابط و عشق انسانی. اگه مارکس الان بود و این اپ‌های همسریابی و پول میدی و میری اونجا دیت پیدا میکنی و اینها رو اگه میدید که دیگه خیلی مؤید حرفش میشد، تایید میشد حرفش. مارکس میگه در این فضای کالایی شدن و پولی شدن همه چیز، ارزش‌های انسانی دیگه از بین میرن. کسی برای دل خودش دیگه کاری نمیکنه. مثلا شما یه موقعی بچه بودی، برمی‌داشتی یه کاغذی، خودکاری، قلمی، رنگی برمی‌داشتی و نقاشی می‌کشیدی برای دل خودت و اصلا مهم نبود این نقاشی بعداً چه خواهد شد و چیکار می‌کنی با این نقاشی. ولی وقتی تو نظام سرمایه‌داری بزرگ میشی، سرمایه‌داری بهت یاد میده که دیگه دنبال علایق خودت نری. مثلا اگه بخوای بری کلاس نقاشی به این فکر می‌کنی خب تو هنر پول هست، پول که تو برای نقاشی کسی پول نمیده. خب این نقاشی رو الان مثلا من هزینه کردم، کلاس نقاشی هم رفتم، بعد این نقاشی‌های منو کسی میخره؟ دائم اینجوری فکر میکنیم دیگه. برای علاقه شخصی خودت، برای احساس نیاز درونی خودت سراغ چیزی نمیری، سراغ کاری نمیری. همه چیز، همه روابط، همه چیز انسان موقعی ارزشمند شده که بشه تو بازار فروختش و ازش پول کسب کرد. مشکل دیگه‌ای که مارکس با سرمایه‌داری داره نابودی و تخریب محیط زیسته. این وضعیت محیط زیستی که ما الان داریم، اگر مارکس زنده میشد و میدید 100% میگفت که دیدید گفتم، حق داشتم، سرمایه‌داری محیط زیستتون رو نابود میکنه، دیدید راست گفتم. مارکس معتقده که چون سرمایه‌داری و سرمایه‌دارها به دنبال سود کوتاه مدت هستند، به آب، خاک و منابع طبیعی به شکل منبع مصرف و به شکل پول نگاه میکنند و فقط میخوان براشون مسلط بشن و ازشون پول بسازن. به بلند مدت که چه نتیجه‌ای خواهد داشت برای زندگی بشر روی کره زمین فکر نمیکنند. مارکس میگه در نظام سرمایه‌داری انسان به ابزاری برای استخراج منابع از طبیعت تبدیل شده. انسان دیگه بخشی از طبیعت و جزئی از طبیعت نیست، بلکه بالاتر از طبیعت و به دنبال تسخیر و تسلط بر طبیعته. این مفهوم بیگانه شدن و جدا شدن از طبیعت رو خیلی خوب جیمز کامرون تو فیلم آواتار 1 و 2 خیلی قشنگ نشون داده که یه سری آدم ها برای پیدا کردن یه ماده معدنی کمیاب میرن به یه سیاره خیالی به نام پاندورا، اگه اشتباه نکنم، آره اسم سیاره پاندورا بود. میرن به اون سیاره، اونجا یه سری موجودات بومی هستن که یک حال و هوای سرخپوستوری دارن و به شدت با طبیعت یکی هستند. اگرچه شکار میکنن و از منابع طبیعت استفاده میکنن، ولی بخشی از طبیعت هستن و یک ارتباط قشنگی با طبیعت دارن. این فیلم خیلی خوب جدایی انسان از طبیعت رو نشون میده، حتما ببینیدش. خلاصه اینا میشه انتقادهای مارکس به نظام سرمایه‌داری. آقای مارکس با این وضعیتی که داریم میبینی نتیجه و انتهای سرمایه‌داری رو چجوری پیش بینی میکنی؟ مارکس معتقده که این اتفاقات اونقدی ادامه پیدا میکنه که در نهایت ثروت جامعه دست سرمایه‌دارها، دست مالکان ابزار تولید و کارخونه دار و معدندار جمع میشه و همه ثروت میره دست اونا، هیچی دست طبقه کارگر نمیمونه.
درگیری طبقاتی زیاد میشه. مارکس به این طبقه سرمایه‌دار صاحبان ابزار تولید میگه بورژواها و بورژوازی، به کارگرها میگه طبقه پرولتاریا. میگه ثروت دست اینا جمع میشه و طبقه کارگر میفهمه آقا مشکل از این کارخونه دار اون کارخونه دار نیست، این سیستم ذاتاً فاسده. نابرابری ها که زیاد شد، کارگرها دست به شورش میزنند، انقلاب میکنند و ریشه طبقه بورژوازی رو کلاً از بین میبرن، نظام سرمایه‌داری رو کلاً نابود میکنن. نظام سرمایه‌داری که از بین رفت، موقتاً یک دولت کارگری به وجود میاد، دولت دیکتاتوری پرولتاریا. چرا میگه دیکتاتوری؟ چون میگه گاهی زین به پشت و گاهی پشت بزین. حالا یه مدت که سرمایه دست اینا جمع شده بود، حالا یه مدت هم نوبت کارگراست که برتری داشته باشن که جامعه به حالت تعادلی برسه. دولت کارگری یعنی دولت به حکومت دولت به نمایندگی از مردم مالک ابزارهای تولید میشه. یک کسی به طور شخصی مالک کارخونه و همه کارخونه‌ها دولتی و حکومتی میشه. اینو بهش میگه دولت سوسیالیستی یا دیکتاتوری پرولتاریا. اما این یک حالت موقته. از این که عبور کردیم، از این مرحله تاریخی عبور کردیم، یادتون نره دیگه مارکس معتقد اینا جبریه و حتما اتفاق بیفته. این مرحله رو که ازش گذشتیم، کلا دولت هم از بین میره دیگه، طبقه کارگر و بورژوا و اینا مثلا نخواهیم داشت. یک جامعه کاملا بی طبقه، کاملا برابر، همه چیز اشتراکی، جامعه توسط انجمن‌ها، گروه‌ها و اینها اداره میشه. دولت و حکومت دیگه نداریم. این دیگه نهایت آرزوی مارکسه و نهایت آرمان مارکسه که بهش میگه جامعه کمونیستی. در واقع توی همچین جامعه‌ای به قول مارکس از هر کسی به اندازه توانش کار کشیده میشه و به هر کسی به اندازه نیازش داده میشه، نه بیشتر. این جامعه دیگه گل و بلبل و همه چیز خوب و ته آرزوهایی است که برای بشر بتونیم تصور بکنیم. وقتی یه همچین جامعه، یه همچین آرمان زیبایی داریم، طبیعتا میارزه که براش انقلاب کنیم، خون بریزیم و حتی کشته بشیم و بکشیم. و به خاطر همین هم هست که مارکس در انتهای اون مانیفست معروف خودش که همراه با فریدریش انگلس نوشته، که یه جورایی خلاصه ایده های مارکس هست در مورد جامعه‌ای که میخواد بسازه، ته اون مانیفست میگه که پرولتاریا، یعنی همون طبقه کارگر، پرولتاریا چیزی برای از دست دادن ندارد جز زنجیرهایش، ولی پیش رویش جهانی برای به دست آوردن دارد. کارگران جهان متحد شوید. هرکی هر کاری کرد که شما نباس بکنید. حالا یکی یه گوشه دنیا پیدا شده که کارگران جهان متحد شوید. خب الان متحد شدید، خب تش نیروی کاره که متحد میشه. این نیروی کار سرمایه نمیخواد، مدیریت نمیخواد، سواد نمیخواد. اینه اون چیزی که بهتون نگفتن. همسن تو بودم، کار کردم، پسنداز کردم، خودمو بالا کشیدم. خدا بیامرزه پدرش آقای لاجوردیان، کارگرش بودم. دید اهل کارم، جنم دارم، مدیرم. فرستادم یه دوره تخصصی، دیدم من بی سواد شدم متخصص، شدم مدیر. با پول زحمت و وام این کارخونه رو به اینجا رسوندم. پول بادآورده یا باج حکومتی نبوده که اگرم می بود باز میریختمش همینجا واسه سازندگی تو همین مملکت. پولمو نبردم اون برا پارو با پندازم به اشغال. بچه واسه که شما کار داشته باشین، مثل کره و فیلیپینیا که میان مملکت ما کارگری و کلفتی، نرین یه گوشه دیگه دنیا آوارشین. پس چیکار میخواید بکنن؟ برن یه مملکت دیگه مهاجرت بکنن، اونجا تازه از راه فعالیت شدید به جایی برسن؟ خب چرا مملکت خودشون نکنن این کارو؟ یه عده ناراضی هستن. یه دانشجو برای یک کتاب زیر بغلش میذاره که بعد میکنه کار قهرمانه کرده، کتاب کارل مارکس رو بغل. بنده دو نفری که در دنیا بیشتر از همه ضرر رسوندن، اولی فروید، دومی کارل مارکس. برای خاطری که یه چیزایی نوشتن و گفتن همینه و همین، هیچ چیزی همین و همین. مارکس در سال 1883 در لندن از دنیا رفت، در فقر و تنهایی. اما بر سر ایده‌هاش چه اومد؟ همه فکر می‌کردن که ایده‌های مارکس قراره در جایی مثلا مثل آلمان صنعتی یا مثلا فرانسه یا انگلیس اتفاق بیفته، اما اینجوری نشد. مارکس در دوران زندگی خودش شانس اینو داشت که انقلاب‌های زیادی رو ببینه، ولی اون انقلابی که دلش می‌خواست، یعنی انقلاب کارگری رو ندید. شاید هم
خوشبخت بود، خوش شانس بود که ندید، چون چیزی که پیاده شد به نام مارکس اصلا اون چیزی نبود که مارکس آرزوشو داشت و براش این همه مبارزه کرده بود. ایده ها و افکار مارکس همینجوری چرخید تو دل تاریخ و دل روشنفکرها و افکار روشنفکرها و طبقات مختلف اجتماع از جمله کارگرها و احزاب و همینجوری فتح میکرد و تغییر میکرد تا رسید به سال 1917 در جایی که اصلا صنعتی نبود، یعنی روسیه تزاری. لنین و هم حزبیاش تصمیم گرفتن که انقلاب کنن و ایده های مارکس رو در جامعه پیاده کنن. سال 1917 وقتی حکومت روسیه تزاری به خاطر جنگ جهانی اول از درون تضعیف شده بود، لنین و هم حزبیاش با شعار نان، صلح و زمین انقلاب کردن. روسیه تزاری حکومتش رو سرنگون کردن و حزب کمونیسم کنترل قدرت رو در دست گرفت. لنین و هم حزبیاش میخواستن ایده های آرمانی مارکس رو پیاده کنن و اون جامعه کمونیستی مارکس رو بسازند. И пусть бешенствует буржуазия, пусть хнычут длинные душонки, наш ответ, товарищи рабочие, будет таков. Двойная бдительность, осторожность и выдержка. Все должны быть на своем посту. Помните, товарищи рабочие, у нас только один выход – победа! Ибо другой выход – смерть диктатура рабочего. فقط یه مشکل کوچیکی وجود داشت. بر اساس ایده های مارکس قرار بود که جامعه اول از جامعه کشاورزی و فئودالی به یک جامعه صنعتی تبدیل بشه، اونجا قشر کارگر شکل بگیره، بعد قشر کارگر پرولتاریا با بورژواها یعنی صاحبان سرمایه و اینا درگیر بشن، این درگیری طبقاتی باعث انقلاب و اینا بشه. بعد دیگه بریم سراغ مراحل بعدی. منتها مشکل این بود که تو روسیه اصلا صنعتی وجود نداشت به اون صورت، طبقه کارگری وجود نداشت به اون شکل. اما یک انقلابی همونطور که در جریان هستید هیچ وقت از حرفایی که زده بر نمیگرده. لنین میگفت ما حزب پیشتاز هستیم، ما حزب پیشرو هستیم، ما اون تحولات تاریخ رو یه فست فوروارد میزنیم میریم جلو، باعث میشه سریعتر اتفاق بیفته. خب مارکس میگفت این جبر تاریخی دیگه، باید هر مرحله بیاد بعد مرحله بعدی، ولی لنین گفت نه آقا، تغییراتی انجام داد و گفت نه ما میتونیم سریعتر این مراحل رو بگذرونیم. گفت خب چیکار کنیم؟ گفت حالا کارخونه و اینا نداریم ولی زمین که داریم، فعلا برای دستگرمی از همین زمیندارها شروع کنیم. هر زمین خرد و کوچک و بزرگی که بود از دست کشاورزا و زمیندارها گرفت و دولتیش کرد، همه چیز دیگه دولتی شد. اگر بانکی، تجارت خونه‌ای چیزی هم بود اونا هم در انحصار دولت گرفتند. اما لنین تو 7 سالی که حکومت کرد خیلی فرصت نکرد اون ایده های آرمانی مارکس رو پیاده بکنه، چون بیشتر درگیر جنگ داخلی و شورش و اینا بود. لنین که مرد، یوسف جوگاشویلی ملقب به استالین یعنی مرد آهنین حکومت رو در دست گرفت در یک رقابتی با تروتسکی که اونم یکی از نظریه پردازان بزرگ انقلاب بود. استالین و تروتسکی با هم رقابت کردن، استالین تروتسکی رو کنار زد و بعدم تبعید شد و ترور شد و ترور مشکوک، و استالین مرد آهنین حکومت رو در شوروی سابق در دست گرفت و واقعا هم با سیاست‌های مشت آهنین حکومت کرد. Не просто так, а дала свои результаты. استالین تصمیم داشت که اقتصاد عقب مونده شوروی رو که یک اقتصاد کشاورزی محور بود رو تبدیل کنه به یک اقتصاد صنعتی پیشرفته و واقعا هم موفق شد در زمان بسیار کوتاهی. برنامه‌های 5 ساله میچید واسه این کار و به اجبار و به هر زحمتی شده و با هر
شکلی شده این برنامه ها رو پیاده میکرد و موفق شد تولید فولاد، زغال سنگ، ماشین‌آلات، برق، همه اینا رو چندین برابر کنه. حتی کارشناسای غربی تعجب میکردن از این رشد اقتصادی که توسط اقتصاد دولتی ایجاد شده، چون همه کارشناسا همیشه معتقد بودن، اقتصاددان‌های کلاسیک معتقد بودن که اقتصاد دولتی راه به جایی نمیبره، ولی الان داشتن تو شوروی سابق به رهبری استالین میدیدن که اقتصاد داره رشدای آنچنانی میکنه و به سرعت شکل جامعه و شکل اقتصاد داره دگرگون میشه. این اتفاقات افتاد، شوروی تبدیل به قدرت صنعتی شد، اما با چه هزینه‌ای و مردم چی کشیدن تا این وضعیت ایجاد شد. استالین اقتصاد رو مثل ارتش اداره میکرد. ارتش چرا نداره؟ پس ما تو اقتصاد شوروی بسیج اجباری نیروی انسانی و منابع رو داشتیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما فرض کنید معلم بودی و توی روستای شهر نزدیک شما مدرسه نیازی به معلم نداشتیم، مثلا اونجا یه معدن بزرگ بود. خب دولت به شما دستور میداد که شما بری و تو معدن کار کنی. آقا من معلمم، باید برم سر کلاس درس بدم، علاقه مثلا اینه، برای این آماده شدم. میگه نه، جامعه اولویت داره نسبت به فرد. جامعه سوسیالیستیه، اقتصاد سوسیالیستی یعنی جامعه گرایی. جامعه مهمتر از فرده. میخوای به دنبال اهداف شخصی خودت باشی، به آرمانهای جامعه خیانت کنی؟ نه، ما شما رو میفرستیم معدن. معلمی، کارمندی، هر چی، هر جا که دولت لازم داشته باشه میری کار میکنی. و اگر هم مخالفت میکردند یا اعدام یا تبعید یا اردوگاه کار اجباری. اردوگاه کار اجباری معروف گولاک ها، داستانش رو باید توی یه موقع دیگه ای بگیم. میفرستادنت اونجا، میشدی ضد خلق، دشمن خلق، طرفدار امپریالیسم، ضد انقلاب. اینجور برچسبا بهت میچسبوندن و حسابت با کرام الکاتبین بود. کشاورزی هم اشتراکی شد، یعنی زمین ها رو از زمیندارها و کشاورزها گرفته بودن و دولتیش کرده بودن و نیروی کار از همه جا میرفت و شما برای خودت دیگه کشاورزی نمی کردی، برای دولت کار میکردی. یه سری مزارع اشتراکی کشاورزی بود به نام کلغوز، اگه درست تلفظش کرده باشم. مردم میرفتن اونجا کار میکردن و همین سیاست هم باعث شد که محصولات کشاورزی میزان تولیدش به شدت افت کنه. چرا؟ خب چون شما وقتی برای خودت نمیخوای محصول کشاورزی بکاری، یه ساعت کاری باید اونجا پر کنی که حقوقتو بگیری، دیگه انگیزه نداری. هر کم تولید بشه یا زیاد تولید بشه، کارآمد باشه یا نباشه، برای تو فرقی نداره. یه حقوق بخور و نمیری اونجا بهت میدادن دیگه مهم نبود. حتی بعضی وقتا مثلا این نیروهای کار اجباری و نیروهای تبعیدی و زندانی و اینها رو میفرستادن سر این زمین ها کار کنن. خب اونا هم که اصلا به اجبار اومده بودن اونجا، خیلی وقتا حتی خرابکاری میکردن، یه بیلی خراب میکردن، یه سنگی خلاصه زیر این چرخ مینداختن که کار کند بشه و از زیر کار در برن. مجموع سیاست های اشتراکی سازی کشاورزی باعث شد که محصولات کشاورزی، اقتصاد کشاورزی بسیار افت کنه و کمبود مواد غذایی پیش بیاد. حتی در بعضی از موارد باعث شد که قحطی پیش بیاد. مثلا یکی از موارد قحطی مهمش قحطی بزرگ اوکراین که اوکراین اون موقع جزو شوروی سابق بود، به نام هولودومور. هولودومور رو سرچ کنید، چند تا پادکست خوبم در موردش هست، میتونید گوش بدید که چه وضعیت فاجعه باری برای مردم اوکراین پیش اومد. بین 3 تا 7 میلیون نفر در این قحطی جونشون رو از دست دادن. حالا شاید سوال کنید چرا 3 تا 7 میلیون، یعنی 4 میلیون این وسط گم شده؟ به خاطر این بود که استالین اجازه نمیداد هیچ گونه خبری از این قحطی، کلماتی مثل قحطی، گرسنگی و امثال این چاپش تو روزنامه ها ممنوع بود. هیچ خبری به دنیای خارج از اوکراین مخابره نمیشد و حتی مرزها رو بستن، اجازه میدادن کسی از اوکراین خارج بشه یا خبرنگاری بره داخل و گزارشی تهیه کنه. بعد که فشار دیگه زیاد شد، یه سری روستاها رو بزک دوزک کردن، خوشگلش کردن، خبرنگارهای خارجی رو بردن اونجا که یه گزارشی تهیه کنن، بگن آقا ببین همه چی اوضاع، قحطی نداریم ما، همه چی خوبه و اصلا اینا همه کار دشمن است و کار امپریالیست است و اینا میخوان چهره انقلاب رو بد نشون بدن. این بود وضعیت کشاورزی در شوروی سابق. یکی دیگه از مشکلاتی که مردم شوروی داشتن وقتی صنعتی میشد جامعه، کمبود دائم مواد اساسی و کالاهای اساسی. خب همه چیز دولتی بود دیگه، بازاری عملا وجود نداشت. همه چی رو دولت تولید میکرد و خودش هم توزیع میکرد بین مردم.
گفته بودیم دیگه، مارکس معتقد بود بازار، سودجویی، اینا اخلاق انسانی رو فاسد میکنن، کالایی شدن، مصرفی شدن، یادتونه دیگه. بنابراین بر اساس ایده مارکس بازار اصلا چیز خوبی نبود. دولت خودش تولید میکرد، خودش هم بین مردم پخش میکرد. خب این باعث میشه خب دولت هم معمولا تو این چیزا ناکارآمد. جمله معروفی هست که میگن اگه میخواید توی بیابون بعد از 5 سال با کمبود شن مواجه بشید، مدیریت شنهای بیابون رو بسپارید دست دولت. خب دولت معمولا کارمند بخش دولتی چون حقوق ثابت میگیره، انگیزه خلاقیت و نوآوری نداره. این باعث شد که تو شوروی سابق کمبود مواد اساسی و کالای اساسی دائم باشه. برای همه چیز صف بود، صف گوشت، صف صابون، صف نون، صف همه چیز صفی بود. این داستان صف هم کلا تو همه جایی که اقتصاد دولتی وجود داره یه چیز رایجه. یعنی شما احتمالاً هر جا صف ببینید حدس بزنید که اونجا یه داستان دولتیه، یه اداره دولتیه که ما این داستان زنبیل گذاشتن رو داریم، میگیم طرف زنبیل گذاشته تو صف و رفته و برگرده. این داستان برمیگرده به دوران تو زمان جنگ ایران که اقتصاد به شدت دولتی بود، کوپن میدادن دست مردم برای قند و شکر و چیزهای دیگه، کالاهای مصرفی، و مردم میرفتن اونجا تو صفای طولانی وای میستادن که نوبتشون برسه. بعد برای اینکه دیگه اونجا مجبور نباشن بمونن ساعت طولانی، یه زنبیلی میذاشتن که نشونه این باشه که من اینجا نوبت دارم. بعد میرفتن و دوباره میومدن سر صفشون. این داستان صف تو همه اقتصادهای دولتی وجود داره. حتی کلی جوک و طنز و اینا هم تو شوروی سابق در مورد این صفها بود. میگفتن یکی رفت تو صف گوشت بود، چند ساعت وایساد، نوبتش نرسید، عصبانی شد، چه وضعیتیه، گفت میخوام برم استالین رو بکشم. میره و که استالین رو بکشه، بعد چند ساعت برمیگرده میگن چی شد کشتیش؟ میگه نه آخه اونجا هم صف بود. خلاصه این داستان صف و کمبود کالاهای اساسی که از ویژگی‌های اقتصاد دولتی است که در شوروی سابق هم دائم تکرار میشد. وقتی دولت تمام اقتصاد رو مثل یک ارتش اداره میکنه، ناچار میشه برای اینکه بتونه این اقتصاد رو مدیریت کنه تو قسمت‌های دیگر جامعه هم دست ببره. چون همه چیز مثل یک ارتشه. تو ارتش ما چرا نداریم؟ تو ارتش همه لباس‌های فرم یک دست میپوشن. پس وقتی جامعه هم مثل ارتش اداره میشه، همه باید یک شکل و یک فرم باشن، همه باید یک حرف بزنن، یک سرود رو بخونن، صدای متفاوت، نوآوری، خلاقیت، من اینجوری فکر کردم، من اونجوری فکر میکنم، اینا اصلا معنایی نداشت. دولت به خاطر اینکه اقتصاد رو کنترل کنه، اقتصاد رو در دست خودش بگیره، تو همه چیز دخالت میکرد. فرهنگ، هنر، ادبیات، تاریخ، همه چیز تحت کنترل شدید حزب کمونیست بود. هیچ چیز از زیر تیغ سانسور در نمیرفت و خارج نمیشد. همه چیز باید به تایید حزب میرسید. افکار متفاوت و خلاقیت و اینا معنایی نداشت. حتی لباس و پوشش مردم همه تحت کنترل بود. شلوار جین که اصلا صحبتشو نکن، کراوات یه چیز غربیه. حالا یه مقداری آشنا به فضاهای ما هم هست که هنوزم میبینیم دولت مردهای جمهوری اسلامی هم کراوات نمیزنن. در صورت مد و فشن، لباس متفاوت نشانه این بود که تو داری میگی من برای یک طبقه اجتماعی هستم. خب تو مارکسیسم اصلا این که طبقات اجتماعی چیز بدیه دیگه. قرار نیست تو با لباس خودت نشون بدی من برترم یا بهترم یا تفاوت دارم. همه باید یک دست و مثل آجرهایی از یک ساختمان بزرگ جامعه باشند. تفاوت و تمایز شخصی معنا نداره. تو زندگی شخصی شما دخالت میکردن، نامه ها باز میشد، تلفن ها شنود میشد، حتی به بچه ها تو مدرسه فشار می آوردن که اگه پدر مادرشون تخلفی کردند، بر علیه انقلاب کاری کردند و حتی کوچکترین نظری مخالف با استالین و ایده های انقلابی داشتن رو بچه ها تو مدرسه گزارش بدن به مدیرای مدرسه. یک حکومت تمامیت خواه، به قولی توتالیتر، و تمام جنبه های زندگی مردم رو در چنبره خودش داشت. پس یکی از داستان‌هایی که اتفاقا خیلی از اقتصاددان‌ها که ما در مورد این بعداً هم صحبت بیشتر خواهیم کرد، اینا معتقدن که شما هر چقدر وقتی داری یه کاری رو به دولت میسپاری، همیشه باید حواست به این باشه که دولت به خاطر انجام اون کار میاد و تو جنبه‌های دیگر زندگی تو دخالت میکنه. حتی علم هم از دست حزب کمونیست و استالین در امان نبود. یه دوره ژنتیک تدریسش ممنوع شده بود. چرا؟
چون ژنتیک یه جورایی داره میگه که آدم‌ها هم متفاوتن، ذاتاً تفاوت دارن و تفاوت‌های ژنتیکی و ذاتی و صفات متفاوت و ویژگی‌های متفاوت دارن. مثلا من ممکنه در ورزش استعداد داشته باشم، یکی دیگه در فلان چیز استعداد داشته باشه، در موسیقی استعداد داشته باشه. ولی این با ایده مارکسیسم و کمونیسم جور در نمی اومد. چرا؟ چون اونجا مارکس معتقد بود که انسان‌ها ذاتاً با هم برابرن، همه با هم مساوی‌اند و اون طبقه اجتماعی شماست که ویژگی‌های اخلاقی، اجتماعی، فرهنگی رو به شما تحمیل میکنه. انسان‌ها همه با هم برابرن و تفاوت ذاتی ندارن. و اصلا این که ما اعتقاد داشته باشیم انسان‌ها ذاتاً یه تفاوت‌هایی با هم دارن، این خیلی ایده خطرناکی برای یک حکومت کمونیستی است. چرا؟ چون اون میگه تو رو من الان اینجا نیاز دارم، تو باید به دستور من اینجا کار کنی، تو این بخش کار کنی، ولی تو بگی نه آقا من استعدادم مثلا تو معلمی، استعدادم تو پزشکی، استعدادم تو ورزشه. نه، استعداد معنا نداره، جایی که من میگم کار میکنی. به خاطر همین ژنتیک تو شوروی سابق در زمان استالین یه دوره اصلا ممنوع بود و به جاش یه چیزای دیگه درس میدادن. حتی علم هم از دستشون در امان نبود و اتفاقا همین هم باعث شد که کشاورزیشون یه مقدار دیگه باز بیشتر عقب بمونه، چون همزمان تو غرب داشتن از اصلاح ژنتیک استفاده میکردن، بذرها و دونه‌ها و میوه‌ها و محصولات کشاورزی بهتری تولید میکردن، ولی اینا به خاطر دشمنی که با ژنتیک داشتن اجازه نمیدادن این محصولات تولید بشه و باز به مشکل کشاورزیشون هم اضافه شد. در نهایت شوروی به رهبری استالین تونست از یک اقتصاد کشاورزی عقب مونده به یک اقتصاد صنعتی تبدیل بشه، ولی مردم واقعا داشتن زیر این تهدید دائم و سرکوب و اعدام و اردوگاه‌های کار اجباری و اقتصاد دولتی و سانسور و قحطی و واقعا زیر اینا داشتن له می شدند و دیگه کم کم نارضایتی ها داشت به حد انفجار می رسید. اما جنگ همیشه به داد دیکتاتورها می رسید. آلمان نازی به رهبری هیتلر در 22 ژوئن 1941 به شوروی اعلام جنگ کرد. شوروی هم همراه با متحدینش یعنی آمریکا و انگلیس و فرانسه و اینها به آلمان حمله کردن و جنگ جهانی دوم و داستانهاش تا در نهایت متحدین یعنی شوروی، آمریکا، انگلیس و فرانسه بر آلمان نازی غلبه پیدا کردن، آلمان رو محاصره کردن، آلمان رو فتح کردن، برلین رو تسخیر کردن، اشغال کردن. قسمت شرقی آلمان تحت حمایت و تحت حکومت شوروی و استالین قرار گرفت و قسمت غربیش تحت حکومت بقیه قرار گرفت. اون دیوار برلین معروف هم که برلین رو به دو قسمت تقسیم میکنه و الان دیگه البته از بین رفته و بقایاش فقط یه تیکایش فقط مونده، اون دیوار معروف برلین هم به خاطر همین بود که قسمت شرقی و غربی برلین رو از هم جدا کنه، شرق تحت حکومت شوروی سابق و غرب تحت حکومت دولت‌های غربی. بعد از جنگ این اتحاد بین شوروی و آمریکا و متحدینش به سرعت به هم خورد، از هم فرو پاشید و در نهایت دنیا به دو بخش تقسیم شد، به دو بلوک تقسیم شد. بلوک شرق به رهبری شوروی با اقتصاد دولتی، سوسیالیستی و کمونیستی، اقتصاد بسته، و بلوک غرب به رهبری آمریکا با اقتصاد بازار آزاد، دخالت کمتر دولت و سرمایه‌داری. این درگیری بین این دو بلوک شرق و غرب سالها تاریخ جهان رو شکل داد و به این درگیری های بین این دو بلوک میگن جنگ سرد. چرا میگن جنگ سرد؟ چون عملا با هم نجنگیدن، فیزیکی درگیر نشدن، ولی به شدت در حال مخاصمه و رقابت با هم بودن.
استالین سال 1953 از دنیا میره و نیکیتا خروشچوف رهبری حزب کمونیست رو بر عهده میگیره. Joseph Vissarionovich Stalin, you have betrayed our nation and destroyed its people. خروشچوف احساس کرد که دیگه جامعه ظرفیت اون سرکوب و سانسور شدید استالین رو نداره. بنابراین شروع کرد یه سری سیاست‌هایی به نام استالین زدایی. حتی تو یک کنگره، یک جمع در واقع محرمانه حزب کمونیسم، خیلی از جنایت‌های استالین رو که حتی بر علیه خود اعضای ارشد حزب کمونیست بود رو افشا کرد. سعی کرد یه مقداری دستفرمون رو تغییر بده، ولی اقتصاد همچنان دولتی بود. شوروی سابق همون سبک و سیاق داشت حکومت میکرد، ولی کم کم دیگه همه احساس میکردن بابا این سیستم اقتصاد کاملا دولتی انحصاری در دست دولت جواب نمیده. بذارید با دو تا عکس تاریخی وضعیت اون دوران رو براتون بهتر بازش کنم. یکی این عکسه که از یک سرباز در آلمان شرقی گرفته شده که داره میپره به سمت آلمان غربی. خب گفتیم آلمان به دو قسمت تقسیم شد و به خصوص شهر برلین هم به دو قسمت تقسیم شد. قسمت شرقی تحت حکومت شوروی سابق بود و آلمان شرقی، و آلمان غربی هم که متحد غرب بود. بعد از یه مدتی تو قسمت شرقی احساس کردن مردم خیلی تمایل دارن که برن اون قسمت غربی، مقدار فراوانی تر بود، بازار بود، وضعیت اقتصادیش بهتر بود. مردم از قسمت شرقی برلین میرفتن به قسمت غربی برلین. بنابراین شوروی تصمیم گرفت، آلمان شرقی تصمیم گرفت که کمونیستی بود تصمیم گرفت یه دیوار اینجا بکشه. پشت سر من دیوار برلینه، دیواری که به خاطر زیباترین و آرمانی ترین آرزوهای بشر ساخته شده، ولی نتایج خیلی جالب و خوبی نداشت. هنوز دیوار به حالت سیمخاردار بود و کامل نشده بود و اینها که ایشون یعنی کنراد شومان، سرباز 19 ساله آلمان شرقی بود، تصمیم میگیره از این سیمخارداره بپره و بره اونور و کلا دیگه آلمان غربی زندگی کنه. که مردم هم این برداشتن تشویقش میکردن که این کار رو انجام بده. همزمان جالبه که یه عکاس هم از قضا اونجا بود و از این صحنه عکس میگیره که تبدیل میشه یکی از عکس‌های تاریخی و عجیب و غریب دنیا دیگه، که طرف یکی عکس نمادینی میشه، یعنی که از بلوک شرق داره، از اقتصاد دولتی فرار داره میکنه و به سمت جهان آزاد و بازار آزاد داره پرواز میکنه. و بعد هم شبیه به همین نزدیک همون محل دیوار برلین یک مجسمه ای هم از این سرباز ساختن و اونجا قرار دادن. البته کنراد خیلی آینده خوبی هم نداشت، بعدن که از خانواده‌اش جدا شده بود، از دوستانش جدا شده بود، یه حالت عذاب وجدانی هم داشت که چرا اونا رو اونجا تنها گذاشتم تو آلمان شرقی، دچار افسردگی شد و خودکشی کرد. این یه عکس که خیلی فضای اون دوران رو خوب نشون میده. عکس دیگه مربوط میشه به یلتسین. این عکس یلتسین یکی از اعضای ارشد حزب کمونیست بود که میره و یه سفری میکنه به آمریکا. اونجا میره توی بازدیدی از سوپرمارکتی توی ایالت تگزاس. وقتی همونطور که دارید میبینید این شوکه شدن از فراوانی کالاها، گفتیم دیگه تو شوروی سابق چه وضعی بود، همه تو صف بودن و کمبود کالای اساسی و اینا رو داشتیم. بعد میره تو این فروشگاه میبینه بابا همه چی فراوانه، نه صفی هست نه داستانی هست، هزاران نوع شکلات، هزاران نوع بیسکویت، هزاران نوع محصول غذایی متنوع مردم هم میتونن خرید کنن. بعدها خودش مینویسه که من اون فروشگاه رو که دیدم متوجه شدم که این سیستم اقتصاد دولتی ما دیگه کارآمد نیست و می‌نویسه که اگه مردم فروشگاه‌های این چنینی آمریکایی رو ببینن قطعاً انقلاب میکنند. بنابراین این وضعیت شوروی سابق بود توی اون دوران و کم کم نارضایتی ها داشت زیاد میشد و در نهایت در سال 1991 یعنی همون حدود 35-6 سال پیش وقتی گورباچوف رهبر شوروی سابق و حزب کمونیست بود، این بلوک شرق از هم فرو پاشید، شوروی سابق از هم فرو پاشید و از دلش 15 تا کشور جدید مثل اوکراین و بلاروس و قزاقستان و ازبکستان و اینها بیرون اومدن. خلاصه این وضعیتی بود که اقتصاد دولتی و ایده های کمونیستی مارکسیستی در شوروی سابق ایجاد کرد. اما خب خیلی از طرفداران مارکس معتقدن نه، نسبتی بین ایده های مارکس و شوروی سابق نیست. مارکس اصلا این چیزا رو نمیخواست. جامعه شوروی اصلا جامعه صنعتی نبود که بعد بخواد توش ایده های کمونیستی و سوسیالیستی اجرا بشه. نه، اون مارکسیسم واقعی، کمونیسم واقعی یه چیز دیگه است.
ولی حداقل اینو فکر میکنم باید بپذیریم که انحصار اقتصاد دست دولت و اقتصاد رو بگیم فقط دولت اداره کنه و بخش خصوصی نداشته باشیم، این یک ایده وحشتناکی. تا الان تجربه تاریخی حداقل انگار همینو داره میگه. دستورالعمل این اقتصاد دولتی مثل دستورالپختی که هر جا بدیم همین نتایج داده. مثلا چین در زمان ما هم انقلاب کمونیستی کرد، قدرت رو در دست گرفت، عین استالین سریع میخواست جامعه رو از کشاورزی به صنعتی تبدیل کنه، همون فجایع، همون سانسور، همون اردوگاه کار اجباری، همون تبعید، همون زندان، همون خشونت، عین همونها در چین دوران مائو اتفاق افتاد. یکی از بزرگترین قحطی‌های تاریخ بشر، بین 30 تا 40 میلیون نفر کشته دادند در اون قحطی بزرگ چین که داستانش رو میتونید توی پادکست‌های مختلف گوش بدید. یه وضعیت چین که بعد حالا مائو از دنیا رفت، دن شیائوپینگ رهبر بعدی اومد گفت این دستفرمون رو باید عوض کنیم، گفت با این اقتصاد با این وضعیت نمیتونیم ادامه بدیم. یه جمله معروفی داره میگه که گربه سیاه و سفیدش مهم نیست، مهم اینه که موش بگیره. اقتصاد حالا با اینجا باز بشه اونجا بسته باشه مهم نیست، مهم اینه که مشکل ما رو بتونه حل کنه. خلاص این وضعیت چین دیگه نمونه و درس عبرت حال حاضر و زنده‌ش هم که کره شمالیه. همه چیز دولتیه، همه چیز در دست یک خاندان خاصه، همه چیز صفه، کمبود مواد غذایی، خاموش، بی برقی، بی اینترنتی، سانسور و دیگه داستان‌های کره شمالی رو که احتمالاً همتون شنیدید. ولی در عوضش عکس رهبر کره شمالی باید در همه خونه‌ها نصب باشه، باید براش دعا کنن، معتقدن که پسر خورشیده، از طرف خداوند بر ما حکومت میکنه. داستان‌های این شکلی. کوبا هم همین وضعیت رو داره. خلاصه اقتصاد دولتی تا الان هر جا اجرا شده سرکوب، سانسور، تحقیر، تبعید، اعدام و این خون و آتش و این قحطی و اینا شده نتیجهش. البته بعضی‌ها جالبه الان با ظهور هوش مصنوعی و قدرت گرفتن هوش مصنوعی معتقدن که میشه دوباره اقتصاد دولتی رو زنده کرد. چطوری؟ خب مشکل اصلی اقتصاد دولتی اینه که نمیتونه از بالا برای همه چی برنامه‌ریزی کنه، چون اطلاعات لازمو نداره. مثلا یه سال زمستون میشه، هوا سرد میشه، مردم تقاضای دستکششون زیاد میشه، دستکش زیاد میخوان بخرن. خب یه سری تولید کننده ها میان دستکش تولید میکنن، بازار اینجوری واکنش نشون میده دیگه. میان دستکش تولید میکنن، دستکش زیاد میشه، بعد قیمت دستکش کم کم میاد پایین. یعنی خود بازار با عرضه و تقاضا، دست نامرئی بازار، به قول آدام اسمیت که تو این ویدیو کامل در موردش توضیح دادم، میاد همه چی رو کنترل میکنه، چون اطلاعات مربوط به قیمت‌ها و چی و بازار رو خود بازار بهتر داره. دولت از اون بالا نمیتونه مدیریت کنه. این مشکلیه که برای اقتصاد دولتی عنوان میکنن. حالا یه عده‌ای اومدن جدیدن میگن با گسترش هوش مصنوعی ما میتوانیم اون دیتای عظیم، اون اطلاعات عظیم رو داشته باشیم که همه چیز رو از اون بالا کنترل بکنیم. یه مقداری به نظر من ایده ترسناکی به نظر میرسه. بگذاریم از این داستان. خلاصه وقتی زیباترین ایده های بشر، آرمان های بشر، یعنی عدالت و برابری اومد از طریق اقتصاد دولتی اجرا بشه، نتیجهش شد همین چیزایی که میبینید. به قولی میگن جاده جهنم با نیت‌های خیر سنگفرش شده. برای اونایی که فیلم باز هستن، به فیلم علاقه دارن، هم 3 تا فیلم معرفی میکنم، فیلم و سریال معرفی میکنم که با شرایط مردم در دوران کمونیستی بهتر آشنا بشید. یکی Lives of Others هست، زندگی دیگران، که تو آلمان شرقی اتفاق میفته و یک مأمور آلمان شرقی مأمور میشه که زندگی نویسنده رو شنود کنه و حتی کنترلش داشته باشه. بعد داستان کلا عوض میشه، این مأموره تغییر میکنه، خودش درگیر زندگی این نویسنده میشه و ماجراش خیلی فیلم جذابی، حتما ببینید. فیلم دیگه The Silent Revolution، انقلاب خاموش است، باز تو آلمان شرقیه. یه سری بچه دبیرستانی در حمایت از انقلاب مردم مجارستان علیه حکومت شوروی 1 دقیقه سر کلاس سکوت میکنن
و این کلا مسیر زندگیشون رو عوض میکنه و به اتفاقات عجیب غریبی واسهشون میفته. داستان بر اساس یک روایت واقعی هم هست. اینم حتما ببینید، فیلم بسیار جذاب و خیلی خوبیه. مینی سریال چرنوبیل که فکر میکنم 5 قسمت هم باشه، در مورد فاجعه اتمی که تو شوروی سابق، چرنوبیل که تو شوروی سابق اتفاق افتاد، توضیح میده که چطوری دروغ، سانسور و ظاهرسازی و حفظ ظاهر در یک حکومت میتونه به فجایع این چنینی منجر بشه و هر گونه شباهت داستان‌های اون فیلم با هر جای دیگری هم کاملا تصادفی است. اینم ببینید، خیلی زیباست. خب همه اینایی که گفتیم آیا به این معناست که دیگه کسی از دخالت دولت در اقتصاد طرفداری نمیکنه؟ نه. یه اون شکل افراطیش که دولت کنترل کامل اقتصاد رو در دست خودش بگیره، نه، هیچ آدم عاقلی دیگه طرفداری نمیکنه. ولی یه سری جریانات اساسی، یه سری جریانات واقعا قابل توجهی در بین اقتصاددان‌ها وجود دارن که میگن دولت در بعضی از موارد خاص وظیفه داره دخالت کنه و اصلا اگه دخالت نکنه همه چی خراب میشه، که من تو این ویدیو کامل دعوا و اختلاف بین این دو دیدگاه رو توضیح دادم. پس الان اگر میگیم کسی چپه، گرایش به چپ داره، یعنی از دخالت دولت در بازار تا حدی حمایت میکنه، ولی اینا خودشون حالا طیف‌های مختلفی دارن تا اون دخالت‌های افراطی و یا دخالت کمتر. درست شد؟ پس چپ یا چپگرا میشه طرفدار دخالت در بازار، از نظر اقتصادی دارم میگم، در بازار به نفع اخشار کم درآمد، به نفع فقرا، برای ایجاد عدالت. در مقابل وقتی کسی میگیم راسته، یعنی مخالف دخالت دولت، تا جای ممکن هر چقدر که بتونه سعی میکنه دخالت دولت رو در بازار کم بکنه. حالا اینا هم طیف‌های مختلف دارن. هر چقدر بریم راست‌تر میشه تا اونجایی که اصلا دیگه دولت دخالت نکنه، هر چقدر بریم چپتر میشه دخالت بیشتر دولت. خب حالا بیایم و کشورها رو ببریم روی نمودار. اگه ما کشورها رو بیایم روی نمودار چپ و راست اقتصادی بچینیم، سمت راستش که دولت هیچ دخالتی نکنه اصلا وجود نداره. به هر حال همه جا دولت حداقل دخالتی داره، ولی راست ترین جا دیگه خیلی بریم سمت راست میشه کشورهایی مثل سنگاپور، سوئیس، دانمارک، استونی، حتی هلند و یه سری از این کشورها اینجوری. بعد میایم وسط‌تر، کشورهایی که میانه هستن. اگه بریم سمت چپ، دیگه انتهای سمت چپ که دیگه همه چیز دولتی باشه، یه دو کره شمالی هست و کوبا و اینا تقریبا. یه مقداری فاصله میگه اصلا چین هست اونجا، باز دولت هست، بخش خصوصی هم هست و همینطور دیگه طیف این وسط پخش میشه. نکته جالب در مورد چند تا کشوره. یکی مثلا آمریکا که ما فکر میکنیم معمولا معروفه به دیگه ته سرمایه‌داری و بازار آزاد، ولی رتبه آمریکا رتبه 25-26 بر اساس آخرین آمار. خیلی اون سمت راست نیست، حتی یه مقدار بیاد این ورتر دیگه میره تو چپ ها. حتی رتبه آمریکا از کشورهای مثل سوئیس، نروژ، دانمارک پایین تره، یعنی اینا اقتصادشون بازار آزادتره. دانمارک، نروژ، سوئیس اینا معروفن به کشورهای سوسیال دموکرات، سوسیالیسم داره توشون، یعنی میگن آقا دولت به نفع مردم باید وارد اقتصاد بشه. نروژ و سوئیس و اینا رتبهشون 8 و 9 و 10، حتی از آمریکا هم آزادتر اقتصادشون، ولی اونا البته یه اقتصاد ترکیبی دارن، یعنی هم بازار آزاد قوی دارن، هم دولت به نفع مردم وارد میشه، آموزش رایگان، بهداشت رایگان و اینا رو ارائه میده، که باز من تو این ویدیو کامل در مورد داستان این کشورهای اسکاندیناوی، نروژ و سوئیس و اینا هم بیشتر توضیح دادم. پس اینا با اینکه اقتصادشون به عنوان سوسیالیست و دولتی معرفی میشه، ولی عملا اقتصادشون خیلی بازار آزاد هست. اما در مورد ایران وضعیت چطوره؟ ما کلا 176 تا کشور رو تو این رتبه بندی ها داریم که بررسیشون کردن. ایران رتبه 169، یعنی خیلی اقتصاد بازار آزاد توش محدوده و دولت تو همه اقتصاد، تو همه بخش اقتصاد مستقیم و غیر مستقیم دخالت میکنه. و یکی از طنزهای جالب اینه که خیلی معتقدن مشکلات کشور به خاطر اقتصاد لیبرال و بازار آزاد است، چیزی که عملا در ایران خیلی وجودی نداره.
پس این شد وضعیت کشورها و نظام سیاسی در این نمودار چپ و راست. حالا شما تو کامنت ها واسم بنویسید ترجیح میدید تو کدوم نظام و تو کدوم کشور زندگی کنید؟ کشوری با بازار آزاد، دخالت حداقلی دولت، یا دخالت دولت در اقتصاد، یا شاید هم چیزی میانه مثل نروژ و سوئیس و اینا، یه چیز ترکیبی بین چپ و راست. تو کامنت ها حتما برام بنویسید که کدومو ترجیح میدید و کدومو برای آینده ایران آرزو میکنید. اما دعوای چپ و راست منحصر به اقتصاد نیست. تو هر موضوعی دست بذاریم این دعوا وجود داره، حتی تو چیزایی که اصلا باورش نمیکنید واقعا. مثلا به نظر خیلی بی ربط میاد، مثلا تو روانشناسی دیدگاهتون اگه چپ باشه یا راست باشه خیلی تفاوت داره. من توی این ویدیو در مورد دعواهای اساسی چپ و راست که تو زندگی همین الانمون تأثیر داره بحث کردم، نظراتشون رو مثل یه مناظره در مقابل هم قرار دادم، کاملا بی‌طرفانه و سعی کردم منتقدانه، بی‌طرفانه، منصفانه بشینم حرفای هر دو تا گوش بدم. خلاصه چیزایی که خوندم و توی این ویدیو براتون گفتم که حتما ببینیدش. اگر کانالم سابسکرایب نکردید تا الان لطفاً همین الان سابسکرایب رو انجام بدید، خیلی کمک میکنه به من که بتونم این مسیر رو ادامه بدم. اگه فکر میکنید دوستانی دارید که این سبک ویدیو رو دوست دارم براشون بفرستید، لایک یادتون نره. و مرسی، ممنون که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. این پلیلیست مجموعه ویدیوهای سرمایه‌داری و چپ و راست رو حتما نگاه کنید، برام کامنت بذارید و توی مسیر با من همراه باشید. موفق و پیروز باشید.